به نام خدا با سلام عرض ادب. بچه‌ها جلسه می‌خوایم بریم و بپردازیم به حل سوال خوب از تغییرات پلاستیک. یعنی دیگه ما حالت قبلمون الاستیک بود، میگفتیم ما هر چقدر نیرو وارد می‌کنیم ولش کنیم برمیگرده، اما دیگه داریم میریم تو فازی که پلاستیک هم اومده تو بازی و اگر ما یک نیروی وارد کنیم که بره تو حالت پلاستیک دیگه به اون حالت اولیه خودش بر نمیگرده. اومدیم یه ذره لول کارم بردیم بالا. ما دیگه الان با 2 تا جسم کار داریم، با 2 تا جنس کار داریم، اینجوری بگیم بهتره. یکی میله، یکی لوله. و خب اینا اومدن وسط یه تکه‌گاه و یه دونه صفحه، یه دونه پلیت قرار گرفتن. خب باید چیکار کنیم؟ بریم نمودار نیرو تغییر طول رو به دست بیاریم، یا حالا نیرو انحراف بکنم، ترجمه فارسیشو تو کتابی نوشته. نیا کنید اصلا شما هر جا دیدید سوالتون داره الاستیک و پلاستیک و اینا رو صحبت میکنه، یه چیزی ذهنتون بیاد. آقا جان نقطه کلیدی ما کجاه؟ نقطه کلیدی ما جاییه که از الاستیک میره تو پلاستیک. نگاه چطوری بود نمودارا؟ اینطوری بود دیگه. خب این نقطه دقیقاً نقطه‌ای بود که ما از الاستیک وارد پلاستیک میشدیم دیگه. میگم شما اینجا نقطه عطفته، نگاه تو صفر که کاری نداری، اینجا رو کار داری، بی نهایت هم که کاری نداری. پس باید حول اون نقطه هیلد، حول اون نقطه نمیدونم هیلد نمیدونم، حالا یه هلندی هیلد و یه چیز میگه، انگلیسی یه چیز میگه، حول این نقطه، حالا نقطه هر چی میخوای اسمشو بذاری، صحبت کنیم. اون نقطه‌ای که از الاستیک میره تو پلاستیک. خب نیا کنید صورت سوال ما مساحت‌های هر کدوم از بخش‌ها رو داده، مدول کشسانش رو داده، مدول الاسیسیته رو داده و تنش هیلدش هم داده، این نقطه‌شو. حالا ما با چی کار داریم؟ گفتیم آقا ما با نیرو کار داریم، میخوایم بریم نیرو انحراف رو به دست بیاریم. پس به راحتی از این استفاده میکنیم که بریم نیرو رو به دست بیاریم. چطوری؟ یه دقیقه. تنش چی میشد؟ تنش میشد نیرو به سطح مقطع. اگر ما تنش رو ضرب در سطح مقطع کنیم میرسیم به نیرو. خب الان اومدیم همین کارو کردیم، گفتم ما نیرو ما میشه تنش ضرب در سطح مقطع. درسته؟ میگی بله. خب بریم همین کار رو انجام بدیم. میگیم که تنشش چنده برای R 36 ضرب در سطح مقطع 75,000. حالا یه مقداری میشه، الان من حسابش میکنم. ماشین حساب برس به داده من 36 ضرب در 75,000 میشه 2.7. خب بریم پایینی چی گفته؟ ما گفتیم چی آقا؟ ما اصلا چی رو میخوایم؟ نمودار نیرو به تغییر مکان، انحراف. خب آقا جان ما اصلا کورنش رو چی تعریف میکردیم؟ یه دقیقه وایسیم به اینجا. کورنش ما شد تغییرات طول به طول اولیه. پس اگر ما بخوایم طول اولیه رو به دست بیاریم، میام کورنش رو ضرب در طول اولیه میکنیم. یه جا هست آقا ما کورنش رو خودمون اصلا نداریم، میایم چیکار میکنیم؟ میایم از یه چیز دیگه کمک میگیریم به اسم قانون هوک. قانون هوک چی میگه؟ میگه شما تنشتون برابر میشه با ای ضرب در کورنش. خب آقا ما کورنش الان خودمون مجهولمونه، نداریم. خب چیکار کنیم؟ کورنش رو تنها کن. بیا اینجا بگو آقا کورنش میشه تنش تقسیم بر ای. نگاه قشنگ مسیر رو طی کردیم، شد کورنش شد تنش تقسیم بر ای. کورنش رو نداریم ما اینجا که تغییرات طول رو به دست بیاریم، ولی تنش تقسیم بر ای رو داریم. تنش رو داریم، ای رو هم داریم. میام آقا تنش رو تقسیم بر ای میکنیم، ضرب در طول اولیه میکنیم. کاری داره؟ نه کاری نداره. من دیگه جا ندارم اعداد بنویسم، همینو مستقیم وارد میکنم. نگاه کن تنش آر شد چند؟ 36. ای آر شد چند؟ 30 در 10 به توان 6. بچه ها اومدن جلو در خونه ما دارن دوچرخه بازی میکنن، زنگ میزنن. جالب بود برام. طولمون چقدره؟ طولمون خدای من طولمون 30 دیگه. 30 میشه 36 در 10 به توان منهای 3. خب الان برای این حالت رو به دست آوردیم. بیا یه دقیقه نمودارش رو بکشیم. میگیم که ما توی این نقطه
نگاه، یه 10⁻³ من اینجا فاکتور گرفتم. توی نقطه 36 خب این میزان از نیرو رو وارد کنیم. 2/7 یعنی یه خطی اینجوری میاد اینجا و دیگه مابقیش دیگه ول میکنه دیگه. حالا نمیشه گفت ول میکنه، حالا اینجوری میگم که متوجه بشی. خب بریم برای قسمت بعدی. قسمت بعدی هم آقا همین حرف، فقط اعداد عوض شده. اینجا اومدی به جای اینکه آر استفاده کنی تی زدی، یعنی الان تنشت اینه 45 ما 45 رو ضرب در 1/10 باید بکنیم. خب این عددش خیلی واضحه، ولی حالا من تو ماشین حساب باز میزنم 4.5. بعدش میگیم که 45 در 10⁻³ به روی ایش چنده 15 در 10⁻6 ضرب در 30، این که با 30 ساده میشه 9 در 10⁻². خب بیایم حالا تو کار نموداره. یه موقع نموداره 10⁻³ فاکتور داره، یعنی ما میتونیم بنویسیم 90 می‌نویسیم 10⁻³. پس اینجا میذاریم 90. بعد اینش چنده 4.5 4.5 یعنی ما این نقطه داریم اینجا 4.5 و این اینجوری میکشیم و این شد هر کدوم از این نمودار. حالا ما میکسشو میخوایم. چرا؟ چون آقا ما الان جسممون شکلمون میکس دوتاشه، جفتش با هم در ارتباطه. چه اتفاقی میفته؟ اصلا یه درک کنیم راجع به چی داریم صحبت میکنیم. بذار من ماشین حساب بذارم اینجا با آرامش توضیح بدم. ببینم اول چند دقیقه شده. 8 دقیقه خوبه. جا دارم واسه بیشتر صحبت کردم، چون ویدیو وقتی از 14 دقیقه بیشتر میشه مثلا حجمش میشه تو اردر 1 گیگ و من پیر میشم تا آپلود بشه. حالا خدا رو شکر هنوز نرسیدیم، میتونیم صحبت کنیم. نیا کنید ما الان میکس این دوتا رو کار داریم. یعنی چی اصلا میکس این دوتا رو کار داریم؟ یعنی باید بریم مقاومت‌های مجموعشون رو در نظر بگیریم. شما توی نقطه 0 جفتشون 0 تا مقاومت داره. خب بیایم یه ذره بالاتر، بیایم به نقطه 36 برسیم. تو نقطه 36 ما چقدر مقاومت داریم؟ فقط این 2/7 رو مقاومت داریم؟ میگم نه، باید ببینیم آقا توی 36 این هم چقدر مقاومت داره. این مهمه. ما میریم یه تالس میزنیم، میگیم که آقا من تو نقطه 36 من میخوام ببینم تو چقدر نیرو تحمل میکنی. میگم که بذار کجا بنویسم من همینجا بنویسم. بلش 4.5 به 90 میشه 36 به چند به x. بزنم اینو مقاومتش رو به دست بیارم. 4 در 36 تقسیم به 90 میشه 1.8. یعنی الان توی این نقطه 3.8 بود یا 1.8 بود؟ 1.8 من مقاومت دارم. یه بار دیگه وقتی من میخوام اینقدر به این طول اضافه کنم، باید پس بیام مجموع نیروی این و اینو بذارم. چرا؟ چون این دوتا با هم قاطی ان، نمیتونیم جدا کنیم از هم. چه مثال خوبی براتون بزنم؟ الان مثال خوبی به ذهنم نمیاد دیگه. آقا جان عضو کامپوزیته، عضو 2 تا جسم داره. این 2 تا جسم داره، برای اینکه تغییری توش ایجاد بشه جفتشون باید تحمل کنن. نمیشه شما فقط بیای اینو درگیر کنی. وقتی اینو درگیر میکنی یعنی اینم درگیره. پس می‌نویسیم توی نقطه 36 شما جفتت درگیره دیگه. این 2/7 با 1.8. نگاه کن 1 و 1 3 و 1.5 باید بشه 4.5. یعنی شما اینجا 4.5 تا داری اینطوری. خب حالا خطیه ها، منحنی نیست. وقتی 2 تا چیز خطی هن ما جمعشون کنیم منطقا هم باید خطی بشه. خب ببینم درست نوشتم مجموعشونو. 1.8 به علاوه 2.7 میشه بله 4. حالا مون چی؟ مون ادامش. آقا جان از اینجا به بعد دیگه این جسممون دیگه ول کرده دیگه، گفته بی خیال سید من دیگه نمیکشم. فقط باید رو این مانور بدیم. یعنی اگر مقاومتی بخواد اضافه بشه باید اینجا اضافه بشه. میگم آقا ما به 1.8 رسیدیم اما ما تا 4.5 مقاومت داریم. الان اختلاف 4.5 و 1.8 چنده؟ بذار من بزنم 4.5 منهای 1.8 کنم
میشه 2/7. یعنی ما 2/7 دیگه توانایی تحمل نیرو داریم. یعنی آقا 4.5 به علاوه 2/7 هم بکنم، به علاوه 2/7 میشه 7.2. یعنی آقا جان من باید به نقطه 7.2 برسم در تغییر طول 90 و خب خیلی واضحه که دیگه آقا من یه منعد حالت دیگه از نمودار رو باید داشته باشم. یعنی منظورم اینه که شیبم دیگه عوض میشه. الان شیب این شیبش اگر ام باشه، اینه که شیبش امپیرینه. خب و راحت آسوده نمودارش رو رسم کردیم. نگاه جلسه بعد من میخوام رو این مانور بدم که آقا هر کدوم از این نمودارها که ما الان میکس رو گرفتیم، مثلا خواستیم بریم چیو به دست بیاریم، خواستیم بریم تغییرات طول ماندگارش رو به دست بیاریم. یعنی آقا من اینقدر تغییر طول دادم، چقدرش میمونه اگر نیرو رو ول کنم. آقا شل کنم مثلا من دارم میکشم دیگه ولش کنم، ببینم چقدر توش نیرو میمونه یا نه اینو انقدر کشیدم ببینم آقا این حد اکثر تغییرات طولش چقدره، طول مثلا نیروی 5 نیروی 6. و میخوایم دیگه کنن کلنجار بریم با این نمودارا چون مهمه. یه توضیح اجمالی دیگه من بدم و دیگه خداحافظی کنیم و دکمه ضبط ویدیو رو بزنیم که دیگه تموم شه. نیا کن ابعاد مقطع رو به ما میده، ما میریم نیرو به دست میاریم. چطوری؟ تنش ضرب در سطح مقطع. نیرو به دست آوردی باید بریم معادلش چی رو به دست بیاری؟ تغییرات طول. چرا؟ ما میخوایم نیرو به تغییرات طول رو رسم کنیم. تغییرات طول میشه چی؟ کرنش ضرب در طول اولیه. آقا ما کرنش رو نداریم، از قانون هوک استفاده میکنیم، میگیم آقا تنش تقسیم بر ای به ما همون کرنش رو میده. اینو میذاریم ضرب در طول اولیه میکنیم، کرنش رو به دست میاریم. تو حالت دوم هم همینه، چیز جدیدی نداره. همونو میایم تو نمودارا میذاریم. حالا میخوایم بیایم میکسش کنیم. چطوری میکسش کنیم؟ میگم اول بیا نقطه بحرانی اینو در نظر بگیر و اینکه ببین تو نقطه بحرانی این یکی کجاست. مجموع نیروهاشو بذار اینجا. نقطه بحرانی اول. نقطه بحرانی دوم کجایی؟ نقطه بحرانی که این دیول میکنه. ول کردن اینم میذاریم اینجا، مجموع نیروها رو میذاریم و کار در میاریم. یکی از همسایه‌ها دریلو کرد تو دیوار، ما دیگه بریم دیگه نمیشه ویدیو گرفت. خداحافظ.